پرورش مرغ گوشتی یا پرورش بوقلمون، کدام یک؟ با ما همراه باشید تا توضیحات لازم رو خدمت شما دوستان عزیز ارائه کنم. در مورد مزایای پرورش مرغ گوشتی من یه مقدار جمع‌بندی هایی رو کردم که خدمت دوستان اینها رو ارائه بدم. بعد برسیم به بوقلمون و مقایسه‌ای داشته باشیم. بسیاری از سوالاتی که در پیجمون شده مقایسه بین پرورش مرغ گوشتی و بوقلمون بود، کدوم یک سودش بیشتره، کدوم یک راحت تره. بعد اینها رو گفتن مقایسه کنید و برامون بگید. ما هم به هر حال گفتیم یه ویدیوی برنامه‌ای رو برای دوستان آماده کنیم که بتونن در واقع با دید وسیع‌تری وارد این پرورش ها بشن. اما مزایای پرورش مرغ گوشتی رو در نظر میگیریم که در جلسات قبل هم خدمت دوستان ما گفتیم. ضایعات پرورش مرغ گوشتی در واقع کمتره، در واقع میتونیم بگیم که میزان لاشه، درصد لاشه بیشتر هست، لاشه مفیدش بیشتر هست. در گاو و گوسفند این 50% میرسه، ولی در مرغ گوشتی به 75%. هضم و جذبش راحت تره، البته بعد از ماهی در واقع هضمش بسیار راحت تره. بعد مقاوم به تغییرات آب و هوایی هم هستن. ضریب تبدیل غذایی مرغ بهتر هست نسبت به سایر دام‌ها. در گاو و گوسفند اگر شما محاسبه کنید می‌بینید 8 تا 9 کیلوگرم غذا برای 1 کیلوگرم گوشت هست. خب ولی در طیور اینجوری نیست. در مرغ شما 1.7 غذا و خوراک برای 1 کیلوگرم گوشت هست. پس ضریب تبدیلش هم در واقع مرغ‌ها پایین هست. همچنین پرورشش هم در واقع آسان تره. اگر شما چند دوره پرورش بدید می‌بینید که به هر حال درست یه حساسیت هایی رو در مرغ گوشتی ما داریم، ولی اگر قلق کار دستتون بیاد پرورش راحت تر هست و اگر بتونید به صورت صنعتی پرورش بدید باز براتون راحت تر خواهد بود. اگر بتونید بیوسکیوریتی رو رعایت کنید، بتونید از سیستم های هوشمند و در واقع سیستم های صنعتی پیشرفته استفاده کنید، خیلی راحت تر میتونید رو پرورش بدید. سرعت رشدش بالاست، این یه مزیت. سرمایه‌تون هم سریع بازگشت داده میشه نسبت به بوقلمون. اگر بوقلمون رو پرورش بدید شما مجبورید 4 ماه پرورش بدید، مرغ گوشتی در 2 ماه بازگشت سرمایه‌اش هست که باز نسبت به اون مزیت‌هاش بالاتره. مشکل بازاریابی وجود نداره. اگر در رابطه با بوقلمون بتونیم ما این رو مقایسه کنیم، نسبتاً بازار ضعیفی داره بوقلمون. باید حتما بازاریابی رو قبل از پرورش شما انجام بدید و سودش هم در واقع بیشتر هست. مرغ گوشتی مناسب هست. حالا ما نمیگیم بیشتر هست چون نهاده ها واقعیت قیمتش بالا هستن. اگر امروز درست بتونیم محاسبه کنیم، قیمت تمام شده مرغ برای پرورش دهنده حدود 50,000 تومان در میاد و توجیه نداره واقعیتش با این حساب. ولی خب به هر حال با دان دولتی با مدیریت هایی که انجام میدن این سود رو در واقع اینا میتونن از پرورش مرغ گوشتی بگیرن. اما مشکلاتش بعدی مقدار سرمایه در گردش میخواد. دوستان من یک توصیه رو انجام بدم خدمتتون که به هیچ وجه از سالن‌های اجاری استفاده نکنید، چون برای 10,000 قطعه الان دیگه پرورشش در واقع رو به اتمام هست. باید از 20,000 قطعه 30,000 قطعه شروع کنید که بتونید سود بالاتری رو بگیرید. 10,000 قطعه سودش پایین هست. همون کارها رو شما انجام میدید، همون زحمت رو میکشید، همون سرمایه رو میذارید. اگر بتونید با سرمایه بیشتر 20,000 قطعه پرورش بدید، در واقع میتونید سود بیشتری رو هم بگیرید. اما میرسیم به مزایای پرورش بوقلمون. بوقلمون از نظر قابلیت وزن‌گیری وزن بالایی دارن، خصوصا بوقلمون های صنعتی بیوتی وزن بالاتری داره نسبت به برنز ها. 12 کیلوگرم تا 14 کیلوگرم اینا میتونن وزن بگیرن. اما یه مشکلاتی هم در پرورش
بوقلمون وجود داره. ببینید دوستان، اول اینکه ذائقه در واقع مردم کشور ما یه جوری است که به بوقلمون‌های سنتی بیشتر عادت کردن تا بوقلمون‌های صنعتی. به همون خاطر برنز رو بیشتر ترجیح میدن به بیوتی. شما باید قبل از اینکه پرورش بدید حتما بازاریابی رو انجام بدید و با کشتارگاه‌ها بتونید صحبت کنید و قرارداد ببندید قبل از پرورش. دان رو هم میتونید از خود اونها بخرید، مشکلی نیست، ولی حتما این توصیه بنده رو فراموش نکنید که قبل از پرورش شما قراردادهای فروشتون رو هم ببندید. کشتارگاه‌های داخلی هم برای بوقلمون در شهرهای بزرگ مثل تهران و اصفهان و مشهد موجود هست. متاسفانه در شهرهای کوچیک کشتارگاه بوقلمون وجود نداره. به همین خاطر اگر مقایسی داشته باشیم نسبت به پرورش مرغ گوشتی، می‌بینیم که مقدار بازارش، خرید فروشش سنگین تره، به خاطر البته اینم به خاطر کمبود امکانات است. و الا مثلا اگر به بازارهای خارجی دسترسی داشته باشید، بتونید اینها را برند کنید، برندسازی کنید، بسته‌بندی مناسبی داشته باشید، میتونید صادراتش رو انجام بدید. ولی همه پرورش دهندگان واقعیت این وسع و این قدرت و این توانایی رو ندارن. به همین خاطر سعی کنید این نکاتی رو که خدمت دوستان گفتیم اینها رو رعایت کنید. گوشتش هم واقعیت گوشت خوشمزه و لذیذی هست که این هم مشتریان مخصوص به خودش رو داره. اما معایب پرورش بوقلمون رو خدمت دوستان بریم. بوقلمون ها نسبتاً تلفات بیشتری به نسبت به مرغ گوشتی دارن. همون روزهای اول 28% شما باید پروتئین رو برای اینها تأمین کنید. تأمین کردن 28% پروتئین هم هزینه بالایی میخواد و هم این که شما باید اون حساسیت های بوقلمون رو هم در نظر بگیرید. تا 4 هفتگی نیاز به مراقبت بیشتر دارن، یعنی تا 1 ماه شما باید دائما بالای سر اینا باشید. حیوانات ترسویی هستن، اینا دور هم جمع میشن، یک جا تجمع پیدا میکنن، نمیتونن دانخوری ها و آبخوری ها رو در روزهای اول و دوم و سوم اینا تشخیص بدن. باید اینها رو عادت بدید، کمک کنید به اینها. ببینید اینها یک مقایسه است دوستان. ممکنه خیلی ها الان دارن پرورش بوقلمون انجام میدن، قلقه کار دستشون اومده، میتونن پرورش بدن، بفروشن و خیلی راحتن، هیچ مشکلی هم ندارن، سود خودشون هم از این بابت برمیدارن. ولی خب ما گفتیم که یه مقایسه‌ای داشته باشیم دوستان، با دید بیشتری وارد این بحث بشن. اگر خواستن پرورش انجام بدن این نکات رو حتما در پرورش بوقلمون یا پرورش مرغ گوشتی رعایت کنن. یه مقدار هزینه دان بیشتری دارن. هر بوقلمون حدوداً 40 کیلوگرم تا دوره پرورش 30 تا 40 کیلوگرم. البته بستگی داره شما چقدر پروار کنید. اینها رو بیش از 4 ماه ممکنه تا 40 کیلوگرم برسه، تا 4 ماه 30 کیلوگرم غذا میخورن. هزینه دانشون یه مقدار بالاتره. بعد دوره پرورش اینها نسبت به مرغ گوشتی 2 ماه بیشتر هست. بازگشت سرمایه نسبت به اونها 2 ماه در واقع بیشتر هست. به همین خاطر در مقایسه اگر ما بخوایم یک جمع‌بندی داشته باشیم، پرورش مرغ گوشتی به صورت صنعتی برامون خیلی راحت تره. خیلی از دوستان کامنت گذاشته بودن که بیایید بوقلمون های ما رو نصف قیمت از ما بخرید. دوستان ببینید این همون بحث بازاریابی هست. اگر شما میخواید بوقلمون رو پرورش بدید حتما باید در حوزه صنعتی این کار رو انجام بدید. با 10 تا 20 تا اصلا شما هیچ سودی نمیتونید بگیرید. یا اگر بخواید مرغ گوشتی رو پرورش بدید به هیچ وجه نمیتونید با 1000 تا 2000 قطعه شما شروع کنید. اصلا توجیه اقتصادی نداره. حتی 500 قطعه هم توجیه اقتصادی نداره. وارد این کار به هیچ وجه نشید. این توصیه دوستانه هست. حالا ما میگیم 10,000 قطعه، بالای 10,000 قطعه باید پرورش بدید تا سود خوبی رو بتونید از پرورش مرغ گوشتی یا پرورش بوقلمون بگیرید. به هر حال بازاریابی، مسئله
کشتارگاه ها، مسئله فروش، بازگشت سرمایه، اینها مطالبی هستن که دوستان باید همیشه اینها رو مد نظر قرار بدن. خیلی ممنون که تا آخر ویدیو با ما همراه بودید. امیدوارم که مورد پسند دوستان واقع شده باشه. ما را به دوستان خودتون معرفی کنید، سیو و شیر و لایک یادتون نره. اگر در رابطه با پرورش مرغ گوشتی و بوقلمون سوال داشتید حتما برامون کامنت کنید تا بتونیم به سوالات شما عزیزان پاسخ بدیم. برای بعضی از دوستان هم پرسیده بودن که چه مقدار متراژ نیاز هست. برای هر متر 10 جوجه رو گوشتی مرغ رو پرورش بدید و در هر متر شما میتونید 4 الی 5 بوقلمون رو در واقع پرورش بدید. این هم بحث متراژش بود که خدمت دوستان گفتم. خیلی ممنون. خدا نگهدار.